چه زود گذشت تموم زندگی، مثل یه خواب گذشت برام. مهم نیست چی بوده و چی شده، مهم اینه که هنوز سر پام. پدرم همیشه بهم میگفت برو جلو، بجنگ براش. هیچ اتفاقی نیست، منتظر معجزه نباش، منتظر معجزه نباش. عرش ما طلوع خورشید، آفتاب عرش سقوطو کشتیم. هنو تو باغ عدن میخونه گنجی، سیر پاتو کندیم ما که بیرون گودیم. میدونم تو شوکی ولی حالا حکمین شب و انداختیم. روز بالا بردیم، قله ها رو بالا اومدیم. با اتمی جفت ما با شماره تو ماراتونیم. حلقه میشیم، دستا رو دور هم میذاریم. بهش آب میدیم ولی گل جنگ میکاریم. نباید از سراشو تو رو در بیاریم. متحولت میکنیم با هر نگاهی. وقتش زندگی تو بدی دست باد، حالا وقتش خودتو به دست بیاری. خودتو ببخشی که پر هر گناهی که نمیدونی خودتم دوراییم. کسی نمیتونی بمونی کنارشون، چون یکی دیگه میادشو میگیره جای اونو. فکر میکنی ارزونه بلیط آسمون، ولی جات سیاه میشه وقتی میری بارزون. ما سالها راسیم بهت میشیدید حالمونو، چون هر کسی نمیفهمه چی میگه باغمون. چه حسی داره آسمونی که بی ستاره بود. مهمه به چه روشی بگا میری یه روز. این پایان بده که هیچکی دورت به دالان نده. هیچی عوض نشه با داشتنش، برات هیچی هدف نشه با خواستنش. با ویسکی فقط بری تا آخرش، از زمان فقط بشی خلاص زده. بعدم نیای عقب بگی برام بده. چرا جهان کجه به خونه یار زوام شاب زده. اون دسته که هم خون باشن ملحق میشن به عرش من با سرعت میرم تو دند پنج و هم گرگم میش توی دست منه. دست قاضی نیست توی دست همه، هم زندگی هم مرگرد سره. ولی ما به زندگی محکوم شدیم، حتی اگه به انگلیسی کنی سرتش. صد باشه تو راهم، سرم بالا سنسمونم سقف اتاقم. وقت ندارم وقت واسه درد سر بذارم. همه دلشون میخواد باهات سر به سر بذارم. نمیدونی نه که چی منتظرته. نمیدونی نه کی دوست کی دشمنته. نمیخوام رو کسی جز خودم حساب